By the name of God, hello everyone and welcome to our online class. Lesson 6 Free Time Page 18 درس ششم اوقات بیکاری صفحه 18 Exercise 1 Exercise اول Vocabulary ذخیره لغات Part A بخش A Who does the free time activities کی فعالیت های اوقات بیکاری را انجام میده Write K Kate or رافائل or A آنا خب اگر کیت انجام میده K بنویسید اگر رافائل انجام میده R بنویسید یا اگرم آنا انجام میده A بنویسید Then listen and practice پس گوش کنید و تمرین کنید خب در این بخش The first one is on اولیش کار شده هسته I collect stamps مهر جمع آوری میکنم خب کی مهر جمع آوری میکنه رافائل آر مینیسه بخش های دیگر هم همین رقم کار میکنید listening پلی میکنید کار میکنید بعد از روی ویدیو من چک میکنید اولیش کار شده هست دو تا دیگه برای رافائل هست I play video games or نه بازی های ویدیویی بازی ویدیویی میکنم I use the internet از اینترنت استفاده میکنم or I hang out at the mall ما بیرون میرم در فروشگاه Kate I inline skate ما اسکی میکنم K I talk on the phone در گوشی گپ میزنم K و آخریش هم که آنها هستن I listen to music A I take dance lessons صنف رقص میگیرم A I watch videos and DVDs فیلم و DVD میبینم A Next Part B What do you do in your free time شما در اوقات بیکاری خود چیکار میکنید Write two things you do and two things you don't do دو تا کار که انجام میدین میرسید و دو تا کار که انجام نمیدین things I do کاری که من انجام میدم I مثلا I چیه میتونه که I collect stamps باشه I hang out at the mall باشه I inline skate باشه یا I listen to music و در این بخش things I don't do کاری که من انجام نمیدم میتونه چی باشه I don't take dance lessons or I don't use the internet این به خودشون بستگی داره next page 19 in this part we have a grammar در بخش گرامر داریم do you plus verb do you جمع فعل خب the unit یعنی یونیت دو بیشتر فوکس روی گرامر simple present tense هست یا زمان حال ساده خب زمان حال ساده ما قبلا هم توضیح دادم یک بار دیگه هم توضیح میدم از روی نوتش هم میتونید روی دفتر خود داشته باشید So present simple tense or simple present tense زمان حال ساده خب زمان حال ساده چه نشان میده shows a habitual action یک عمل عادتی را نشان میده یعنی چی یعنی به طور عادت انجام میده shows a daily activity یک فعالیت روزانه را نشان میده خب در بخش پایین برای سابجکت های I, U, V و D یک استراکچر هسته و بخش بعدی برای سابجکت یا فایل های he و she و it یک استراکچر هسته بخش اول که چه رقم سوالی اول منفی کنیم I, U, V, they plus verb plus complement of our sentence یعنی I یا U را یا V یا they استفاده میکنیم جمع فعل ما و جمع تکمیل کننده جمله ما به عنوان مثال I go to park من با پارک میرم و اگر چه رقم تبدیل در سوالی در منفی کنیم I, U, V, they plus they بخش باید plus باشه جمع باشه جمع don't plus verb plus complement of our sentence
یعنی همین 4 تا سابجکت خودمون میتونیم استفاده کنیم. جمع don't، جمع شکل اول فعل، بعد تکمیل کننده جمله ما. به عنوان مثال I don't go to park. I don't go to park. من به پارک نمیرم. و در قسمت سوم هم چرا میره تبدیل به سوالیه کنیم. دو رو اول میاریم do plus I U V day plus verb plus complement of our sentence and question mark. دور استفاده میکنیم و از 4 تا سابجکت خود یکشه، فعل خود و تکمیل کننده جمله خود. do I go to park. do I go to park. خب بیشتر میتونم مثلا ایره جایی I U بیاریم. do you go to park. do you go to park. آیشون به پارک میرین. خب و جوابش هم خیلی ساده. اگر که بله باشه میگه که yes I do. اگر نباشه میگه no I don't. خب در این قسمت برای سابجکت های he و she و it. خب برای جمله مثبتش he she و it یک از اینا رو استفاده میکنیم. جمع فعل و جمع is یا es. خب is یا es بنابر نیاز فعل plus complement of our sentence. به عنوان مثال she cooks pizza. she cooks pizza. او پیتزا میپزه. و چرا منفی کنیم he she or it استفاده میکنیم plus doesn't plus verb 1 plus complement of our sentence. خب he she و it یک از اینا رو استفاده میکنیم. جمع doesn't و شکل اول فعل. در سوالیه و منفی شکل اول فعل میگیره. جمع تکمیل کننده جمله ما she doesn't cook pizza. she doesn't cook pizza. و در قسمت آخرم برای سوالیشی does رو اول میاریم. does plus he she or it plus verb plus complement of our sentence and question mark. does میاریم از این 3 تا سابجکت که استفاده میکنیم و فعل خود و تکمیل کننده جمله ما. به عنوان مثال does she cook pizza. does she cook pizza. آیا او زن پیتزا میپزد. و علامت سوالی ما اگر جوابش بله بود چی رقم میگه yes she does. اگرم جوابش نخیر بود چی رقم میگه no she doesn't. خب یه مزی بخش در کل درس گرامر امروز ما درباره simple present tense بود. زمان حال ساده که shows a habitual action or shows a daily activity. یک فعالیت های روزانه یا فعالیت که به طور عادتوار انجام میده و نشان میده. و هم 2 تا استراکچرش هسته برای مثبت منفی و سوالیه کردن جملات. خب برگردیم به کتاب. جملات توی بخشم بخوانیم. Do you collect trading cards. Do you collect trading cards. آیا تو کارت های جالب جمع میکنی. trading cards یعنی کارت های جالب. Yes I do. بله من انجام میدم اگر جوابش بله بود. و اگر نخیر بود چی میگه no I don't. نخیر من این کار نمیکنم. و این دو و چرا اینجا با دو جواب دادیم به خاطری هست چون با دو سوال شده. اگر با دو سوال شده با دو جواب میده. اگر با دو سوال شده با دو جواب میده. exercise to exercise دوم language focus تمرکز زبان. کیت و رافائل check a survey. کیت و رافائل یک سروی گرفتن. complete the conversation محاوره رو تکمیل کنید. listen and check گوش کنید و بررسی کنید. then practice سپس تمرین کنید. oh look a survey. oh نگاه کن یک سروی. cool خوبه. let's take it بگیریم. do you collect trading cards. آیا تو کارت های جالب جمع میکنی. yes I do. بله من این کار میکنم. okay do you take piano lessons. آیا صنف پیانو میگیری. no I don't. نه خیر. do you use the internet. آیا از اینترنت استفاده میکنی. yes I do. بله کار میکنم. do you watch TV. do you watch TV. آیا تلویزیون میبینی. no I don't but I watch videos. نه خیلی کار نمی کنم اما من ویدیو میبینم. do you listen to music. do you listen to music. آیا در موسیقی گوش میدی. yes I do. بله کار میکنم. my favorite singer is Enrique Iglesias. و آوازخوان مورد علاقه من Enrique Iglesias هسته. do you play video games. آیا بازی های ویدیویی انجام میدی. yes I do. بله من کار میکنم. I play video games every weekend. نه بازی های ویدیویی انجام میدم هر آخر هفته.
exercise 3 exercise 7 speaking. در این بخش speaking دارین. part A بخش A read the survey ام سروی رو بخوانید. write questions 8 and 9 سوال های 8 و 9 هم خودشون بنویسید. if your classmates با هم صنفی خود. part B complete the survey for yourself همین سروی رو برای خود تکمیل کنید. then ask a classmate the questions سپس از هم صنفی خود سوالات بپرسین. what do you do in your free time در اوقات بیکاری خود چیکار میکنی؟ Do you use the internet آیا از اینترنت استفاده میکنی؟ Do you collect stamps آیا مهر جمع میکنی؟ Do you listen to music آیا به موسیقی گوش میدی؟ Do you play video games آیا بازی های ویدیویی انجام میدی؟ Do you talk on the phone آیا در گوشی گپ میزنی؟ Do you hang out at the mall آیا بیرون میری در فروشگاه یا خوشگذرانی میکنی در فروشگاه؟ البته هنگ اوت خودش بیرون رفتن میشه خب یا مالم که فروشگاه میشه. Do you hang out at the mall آیا میری بیرون در فروشگاه؟ Do you collect trading cards آیا کارت های جالب جمع آوری میکنی؟ و دو تا سوال آخر مربوط خودشون میشه اضافه میکنید. Do you use the internet آیا از اینترنت استفاده میکنی؟ No I don't. خب ایره همراه یک از دوستاش از خانواده شما اگر کسی انگلیسی کمی بلد بود این رو باش کار میکنید. سوالش رو میپرسید و در این بخش جواب میدین. اگر جوابش یس بود خب تیک میزنید و اگر نو بودن اینجا یک زردر میزنید و یه هم مربوط همسنفیشون میشه. این رو میتونید از خودشون بپرسین. خب بخش بعدی lessons 5 and 6 mini review درس 5 و 6 mini review داره. خب mini review همون رقمی که قبلا هم گفته بودم در ویدیوهای قبلی مربوط خودشون میشه. این دو سفر کار میکنید از کتاب خود عکس میگیرید و به من میفرستین. فقط بخش لیسنینگشه کار کنید بعد برای چک کردن میتونید که این ویدیوی ما رو پلی کنید. listening Sylvia, Kenji, Adam and Sandy talk about their free time. میگه که سیلویا، کنجی و آدام و سندی درباره اوقات بیکاری خود گپ میزنن. listen and check yes or no گوش کنید و تیک بزنید بله را یا نه خیره. خب این بخش از سیلویا هسته، این بخش از کنجی هسته، این بخش از آدام هسته و این بخش از سندی هسته. خب بخش سیلویا read comic books this one is done این کار کرده هسته. کتاب های کامیک و کمدی میخوانه. بله yes. جمله بعدی inline skate. خب inline skate لیسنینگ گوش میکنید اگر انجام میداد که yes میزن اگه نمیداد که نه. inline skate yes. hang out at the mall hang out at the mall no. take dance lessons take dance lessons no. Number 2 Kenji play video games yes. collect stamps yes. collect trading cards yes. talk on the phone no. Number 3 Adam take piano lessons yes. play soccer yes. hang out at the mall no. read books yes. and the last one number 4 Candy no this one is Sandy. so let's do them in کار کنیم. use the internet yes. watch DVDs no. play tennis yes. talk on the phone no. خب بچه‌ها این درباره درس امروز ما بود. امیدوارم که خوب درس خود با دقت گوش گرفته باشین و یاد گرفته باشین. ادامه درس شما ویدیوی بعدی. Goodbye, have a good time.